اوکی. مسعود جان سلام، خسته نباشید. مسعود جان سلام، خسته نباشید. سلام مانی جان، سلام، شما خسته نباشید. خسته نباشید. الدر جان سلام، خسته نباشید. در دوی شما از ترکیه هستین درسته؟ بله سلام. اوکی. وقتتون بخیر. خب شروع میکنیم صحبتمون رو. صحبت ما امروز در مورد وضعیت همجنسگراها و جامعه همجنسگرایی در ایران هستش. خب طبیعتا شما دو نفر افرادی هستین که تازه از کشور خارج شدین و از وضعیت همجنسگرا در کشور اطلاعات روز و بهتری رو میتونین داشته باشید. به نظر شما وضعیت همجنسگرا توی ایران الان در چه وضعیتی هستش؟ And Manny, remember to translate, okay? Yeah. Okay. Right. Okay. Well, I have welcomed Masoud from Turkey and also Alder from Turkey. Alder is also a rap singer as well as being a lesbian asylum seeker based in Turkey. I have started a question with what exactly the situation and conditions are in Iran under current government. So they are going to basically respond to this question right away. عدل مسعود جواب بدین در مورد مسئله. مانی جان سوالتونه که فرمودید با من بودی یا با عدل؟ سوال من این بودش که وضعیت شما با توجه به اینکه هر دوی شما جدیداً از ایران خارج شدید، وضعیت همجنسگراها در کشور در حال کنونی در چه وضعیتی هستش؟ من جواب بدم یا عبده؟ در صحبت میکردیم مسعود. من بگم جواب سوالو؟ بله شما حالا صحبتتو بکن، بعد از عدلر هم طبیعتا به نوبه خودش صحبتشو میکنه. هر دوتاتون دیدگاه متفاوتی دارید. ببینید البته تقسیم میشه از چه لحاظی؟ از لحاظ دولت، از لحاظ جامعه، از لحاظ خانواده. خب طبیعتا این وقتی از یک وضعیت حقوق انسانی اونجا ما سوال میکنیم، طبیعتا میخوایم از هر جنبه ما در نظر بگیریم. ما اینو میدونیم که همجنسگراها در ایران چه از لحاظ دولت در خفقان هستن، چه از لحاظ جامعه در خفقان هستن، چه از لحاظ خانواده هم در خفقان هستن. خب حالا طبیعتا ما همه اینها رو میدونیم، ولی خب شما که جدیداً از ایران خارج شدید چه خبری برای ما دارید؟ در ایران همجنسگراها کلیه افراد LGBT از لحاظ خانواده، چون جو ایران یک جو کاملا بسته است. هم از لحاظ فرهنگی، هم از لحاظ مذهبی کاملا جو بسته. و این مسئله یعنی نمیتونه بپذیره، اصلا نمیتونه بپذیره. به طور مثال من وقتی آشکارسازی کردم با خواهر خودم، رفتم یه متخصص هموسکسوال، وقتی به خواهر من توضیح داد، با اینکه خواهر من یه قش تحصیل کرده جامعه است، یه مهندسه، تحصیلات عالیه داره، ولی وقتی دکتر یه متخصص بهش این حرف رو زد، نپذیرفت. من به عنوان یک همجنس باز خطاب کرد، اینو نپذیرفت. و البته اینم بگم تبلیغات جمهوری اسلامی هم توی تلویزیون و توی مدرسه ها و همچنین روزنامه ها کلا بر علیه، یعنی این کار رو توی همه نوع
خود همه جوره میکوبن جامعه LGBT رو. حتی توی جامعه مردم و افراد جامعه ماها رو به یه چشم کاملا بد و طرد شده از جامعه نگاه میکنن. حالا این چیزی که به ذهن من میرسه و خودم باش درگیر بودم و دیدم. Right. Okay. Thank you, Masood. Okay. The outcome from Masood, the conclusion from Masood was that, of course, there are problems and difficulties LGBTs are facing back home through their own families. Masood has basically explained about the experience he went through when he went with his sister to a psychologist, perhaps, or consultant, to basically pursue her that Masood is a gay person and is a part of LGBT community. But even although his sister, Masood's sister, was quite an educated person, okay, was engineering or whatever he says, but still because of the effect that comes through the educational system to basically giving a negative image of LGBTs, she was not able to accept or digest that her brother is a gay or being a part of LGBT. Now I'm going to ask the same question of Alder as a rap singer and also an Iranian lesbian asylum seeker there, based there in Turkey. Okay. Right, let's start with Adler. Salam Adler. سلام. وقتت بخیر. عدل جان، متاسفانه ما تصویر شما رو نداریم. خب من فکر می‌کنم سوال من رو گرفته باشه، نیازی نباشه تکرار بکنیم. شما به عنوان یک لزبیان در جامعه، ما شاید فکر می‌کنیم شاید وضعیت لزبیان‌ها داخل ایران شاید بهتر باشه. نظر شما چی است که جدیداً از ایران خارج شدین و مجبور شدین پناهجو بشین؟ من والا نمیدونم، شاید حرفام شبیه درد دل باشه، ولی میخوام داد بزنم و حرفامو بزنم، چون من خیلی خواستم که یه کانکشنی با یه برنامه یه چیزی داشته باشم که بتونم حرفامو بزنم. میخوام بگم منی که همجنسگرام، چطوری احمدی نژاد میتونه وایسه جلوی دوربین منو انکار کنه، بگه که ما هیچ همجنسگرایی نداریم؟ من میخوام وایسم جلو روش بگم که آقا من هستم. جلو دوربین وایساد گفت که تو ایران هیچ همجنسگرایی نداریم. من میخوام بگم من هستم، چرا انکار میکنی وجود ما رو؟ این چی بود که باعث شد ما از کشور ما خارج بشیم؟ به من یکی بگه ببینم من آدم نیستم؟ چرا نذاشتن من کنار مامان بابام زندگی کنم؟ یکی به من نمیدونم جواب بده. یه دختر 21 ساله با اون همه وابستگیش به خانواده‌اش الان آواره یه کشوری شده که هیچ کس رو نداره. منو از پارتنرم جدا کردن. من زیر کتک مجبور شدم از کتک بابای بهار فرار کنم. میفهمین؟ راجع به اینو حرف زدن واسم خیلی سنگینه. اما میخوام بگم منی که 2 سال پشت کنکور بودم تا بتونم مهندسی انرژی هسته‌ای رو بخونم، به خاطر همجنسگرا بودنم بود که منو از خوابگاه اخراج کردن. منی که کارگردان تئاتر بودم به خاطر همجنسگراییم، به خاطر تخریب شخصیتم، که فکر میکردن اگه یه نفر همجنسگرا باشه دیگه خیلی درب و داغونه. فکر میکردن هیچی. بعد از اونجا اخراجم کردن. من میخوام ببینم جواب این همه استعداد کشته شده منو کی میده؟ من اونقدر از ایران نفرت دارم که به خدا حاضرم همه جوره جلوش وایسم. نمیدونم، فضا خیلی سنگینه. میخوام براتون از اون روزی بگم که من رفتم پیش روانپزشکم، آقای دکتر قریشی زاده. میخوام همینجا آبروشو ببرم. رفتم نشستم تو مطبش، گفتم که من به همجنسم حس دارم. به من برگشت گفت که پاشو برو از مطبم، شما همجنس بازا باعث انحراف جامعه ای.
بعد خواستم با خوندن آهنگ حداقل بتونم خودم رو خالی کنم، حرفم رو به مردم برسونم، اما ازش تو استفاده کردن و علیه هم مدرک ساختن. فضا سنگینه، یه ذره حالم بد میشه وقتی راجع به حرف میزنم. همین. Okay. Well, Adler had got lots to say, and basically, well, how she described it was to basically release herself, and shouting, screaming of someone who can actually hear her voice of the current situation she's gone through. Well, she started obviously with complaining about the statement what so-called President Ahmadinejad made a while ago, a few years ago, back in Columbia University, as we do not have homosexuals in Iran, and she's basically expressing herself of how the situation was so bad in Iran when she was trying to. She was quite talented. She always wanted to go to university. She went to the university to do quite really important subjects doing with the nuclear engineering, but unfortunately, because of her being a lesbian, she was eventually dismissed from the university and the campus university, perhaps. And also, well, she ended up going to a psychologist or a consultant who actually to seek some help and advice of what she can do about it. But the psychologist himself was actually quite narrow-minded, and he actually calls Adler with really negative names and asked her to leave the premises as she was one of the worst things in our society, and basically indirecting the society to get to the worst bottom of the situation. Okay, well, let's try with Masood again, because the Masood also has some other activities. I'm not sure about it if he's going to talk about it. Let's say what Masood got to say. Masood جان، دوست داریم الان بگی که در حقیقت خب ما میدونیم که توی ایران همجنسگراها نمیدونم گی لایف دارن، همجنسگراها دست و دست هم دیگه راه میرن. این چه حقیه؟ این چه حقوقیه که شما طلب میکنین از دولت، طلب میکنین از توی ایران؟ ما همه اینا رو میدونیم، ولی چیزای دیگه مهمتر از اینها هستش که من میخوام از خودتون بشنوم. خودت چی فکر میکنی که باید ما درخواست بکنیم و در جامعه داشته باشیم؟ مانی جان، ببینید، اساس جمهوری اسلامی و اساس جامعه ایران کلاً همجنسگرا ستیزه، یعنی LGBT ستیزه. چرا؟ من میگم همین فردا اعلام کنن جمهوری اسلامی اعلام کنه که فردا ازدواج همجنسگرا آزاده، ولی خانواده ها و جامعه پذیرای این نمیتونن باشن، چون اون خرافات و عقاید واپسگرای خودشون هنوز دارن. فرهنگسازی واسه این قضیه نشده و نمیشه، هیچ موقع هم نمیشه. پس برای همین بچه ها توی خفا روی میارن به فیسبوک، روی میارن به ویچت، روی میارن به جاهای فضای مجازی، خودشون رو پیدا میکنن، دیت میذارن، با هم دیگه قرار میذارن، یا یه جا خب مثلا چند جا رو من حالا جاهایی که خودم میرفتم میتونم بگم، مثلا یادم سال 83-84 کافی شاپ پیانو توی میدون محسنی تهران مسئولش
یه زمانی حالا ما پارتنر بودیم یاشار که مامورا ریختن اونجا، بعد که متوجه شدن اونجا پاتوق بچه‌ها، چند تا بچه‌ها دستگیر کردن و اونجا رو پلم کردن. بچه‌ها یه مدت یه جای دیگه مثلا جمع می‌شدن روبروی جامعه جمع، توی رستوران روبروی جامعه جمع، توی پارک ملت، جاهای مختلف، مهمونی‌ها، سعی می‌کردن همدیگه رو باز پیدا کنن. ولی جو سنگین و جو خفقان ایران باعث میشه هر کس هم اگر آشکارسازی کنه تو این زمینه باید تاوان سنگینی رو بده. ببین من خودم شخصا سعی کردم به عنوان یک فرد همجنسگرا یه آدم عادی باشم که زندگی کنم، درس بخونم، مبارزه کنم. حتی در انتخابات سال 88 به خیابون رفتم، اعتراض کردم، قبلش مبارزه کردم. سال 88 بر اساس گلوله که از طرف بسیج به من وارد شد، مورد اصابت گلوله قرار گرفتم، ریم دچار مشکل شد، از محل کارم که ایران خودرو بود اخراج شدم. قبلش هزار تا مشکل واسم پیش اومده بود. توی خیابون بارها به خاطر موضوع لباس از طرف مامورین و بسیج دستگیر شدم. به خاطر چی؟ به خاطر که نوع پوششت و تیپت و قیافت و گوشواره انداختن و ابرو برداشتن مشکل داره. و توی خیابون وقتی ما رد می‌شدیم حتی مردم عادی با واژه‌های خیلی بد ما رو صدا می‌کردن، خیلی بد، که حالا گفتنش درست، خیلی بد صدا می‌کردن، که واژه‌های عامیانه است که خیلی بد صدا می‌کنن. توی همین ترکیه هم که الان من هستم همین مشکل رو داریم البته، چون جاهایی که معمولا مردم مذهب یا عقاید خرافاتی و سنتی هستن این مشکلات هست. جامعه ایران به ما حق نمیده. چرا؟ چون اساس بنیانش یک مذهبیه و اسلامیه و بر اساس شریعت و بر اساس آیه های قرآن که حالا به قوم لوط یا به اینا رو برمیگردونن، ماها رو همجنسگران یا همجنس باز میخونن. این دوتا واژه رو با هم اشتباه میگیرن و به این عنوان حکم ما رو مرگ اعلام میکنن که اگر کسی رو بگیریم به قول آیت الله، حالا اسمش یادم رفت، آیت الله که آیت الله کافی که وقتی میگفت حکم افراد همجنسگران 5 مورد میتونن اینا رو اعدام کنن، یا باید توسط حاکم شهر سرش با شمشیر زده بشه، یا بسوزونی تا بمیره، یا یه دیوار روش خراب بشه بمیره. اینا حکمای اسلامی که برای افراد همجنسگران چیز میشه، بعد از اینکه ثابت شد اجرا میشه. یعنی به حد خیلی شدید یه انسان رو به خاطر گرایش جنسیش که هیچ نقشی خودش نداره محکوم به مرگ میشه. توی خانواده‌ای که من فرزند اون پدر بودم، به خاطری که من آشکارسازی کردم بینی من شکست، کلی زندگی من از این رو به اون رو شد. نتونستم به ورزشم ادامه بدم، به کار مدلم ادامه بدم. توی ایران واقعا البته اینم بگم، من دوستایی رو داشتم که تعداد خیلی محدود، اندک، که اونم فقط به خاطر اینکه پدر مادرشون قبول کردن، خب اونا رو قبول کرده بودن و پیش خودشون نگه داشته بودن و راحت بودن، یعنی همجنسگرا بودنشون رو پذیرفته بودن. من حتی اگه پدر مادر رو همجنسگرا بودن رو می‌پذیرفت از کشور خارج نمی‌شدم. من مشکل اصلی خودم پدرم بود. خب فکر میکنی، حالا من یه خورده استاپت کنم اینجا، یه استاپت بکنم اینجا، فکر میکنی با اسوبانی این بدآموزی، این دادن اطلاعات اشتباه،
دادن آموزش بد به جامعه که همجنسگراها اینجور هستن، همجنسگراها اونجور هستن، کی میتونه باشه و کی میتونه باشه و چیکار میتونی در موردش بکنه. البته من این البته خیلی ممنون میشم اگر خیلی کوتاه توضیح بدید. من الان باید ترجمه بکنم در حال حاضر صحبتاتو، خب داداش توضیح بدی اگر اجازه بدی من این ترجمه بکنم تمام اون صحبتایی که کردی، بعد از دوباره برمیگردیم به همین سوالی که کردم. I asked Masood what he thinks as a recent outer, the person who's actually left the country recently, and he expressed his situation as a really awful, both in society and into his family, especially his father and sister who did not accept him, and even he's been assaulted and his nose was broken and he had to stop going to his sport, carrying on with his study, with his universities, and all those modeling education he was taking on. He was really hopeful and talented, but unfortunately, because of the situation that he was through, and being as a homosexual in Iran, he has to actually stop everything and leave everything behind. He has also just mentioned he has also participated as being gay, but also wanted to be within the society, to be active person, to proactive himself, and be a part of the society. He has gone through in 1388 when there was a post-election happened. He has voted for the election, and also he was involved with some political activities. Well, let's put it that way. He considered himself as not a political activist, but he considered himself as a person who has taken a part in freedom in Iran in post-election 1388 in some of the rallies that happened there. And he was basically shotgun with 2 bullets on his one which gone to his lungs, which affected his breathing, and he's got a really severe asthma and is affecting his breath at the moment, and he's basically expressing of his situation he's not really a happy person at the moment, emotionally and of course physically. I have asked him, who do you think is actually caused these things? What do you think we can do about it? And of course, eventually we need to get something out of it. We cannot just carry on saying, okay, this has happened, that has happened, that has happened. Now, okay, we know all these things happen, but we are thinking to do something about it. Okay, so I'll leave it here right now, and I'm going to Elder, the lesbian from the lesbian asylum seeker in Turkey, again in the same country, and I will ask her the same question. Elder John. Fine. الدر جان، شما فکر میکنم که سوال منو شنیده باشید که طبیعتاً چی میتونه توی ایران تغییر پذیر باشه و چی میتونی بگی که منبع این خفت ها، این مشکلات، این بدبختی هایی که گریبانگیر گردن ما جامعه همجنسگرایان شده از کجا میاد و چجوری میشه باهاش اینو خنثی کرد؟ مسعود صحبتشو کرد، طبیعتا یک خوردم از وضعیت شخصی خودش صحبت کرد که چه کارهایی کرد، به اضافه اینکه کار شخصی انجام داد، حرکات رو انجام داد که بیاد و بخشی از جامعه باشه، ولی خب متاسفانه امکان پذیر نبود. خودت چی فکر میکنی به عنوان یک لزبیان؟ میدونین از نظر من خب بله، خانواده ها نمیتونن اینو درک کنن و بفهمن، ولی ما حداقل میتونیم. مثلا بابا یه دوست دختره که من فوبیای شدیدی به این همجنسگرایی داره، صبح تا شب پای BBC. من نمیدونم اگه تو BBC، برنامه BBC یا هر کدوم از شبکه‌ها حداقل روزی نیم ساعت تو تایم‌های مختلف بخوان از حقوق ما حرف بزنن، از شرایط ما حرف بزنن، شاید بتونن کم کم اینجور چیزا رو درک کنن.
میدونین یکی از دلایلش رو من میگم که رسانه‌های تلویزیونی حداقل ماهواره‌ها، حالا من با رسانه‌های ایران کاری ندارم، حداقل ماهواره‌ها میتونن هر شبکه‌ای با روزی نیم ساعت فقط وقت بذارن راجع به اینا حرف بزنن. هر چی باشه تو ایران هر خانواده‌ای 80% خانواده‌ها ماهواره دارن و صبح تا شب پای ماهواره هستن. اگه راجع به شرایط ما سختیای ما حرف بزنن مسلما اونا هم نرمتر میشن. و اینکه من واقعا من نمیدونم این جامعه چجوری اجازه میده یه کشوری که حقوق بشر رو نقض میکنه اصلا روی کره زمین وجود داشته باشه. من از نظر من باید یک یوئنی که بخواد همجنسگرها رو قبول کنه حداقل تو ایران وجود داشته باشه. دوست دختر من الان میخواد به زور میخوان شوهرش بدن. من واقعا نمیدونم از کجا چنگ بزنم، نمیدونم از کی کمک بگیرم راجع به اینجور مسائل. از نظر من رسانه ها خیلی میتونن حرکت مثبتی در این زمینه داشته باشن. Okay. Thank Adler for your statement. Well, Adler, in response to my question, she basically says that media such as BBC, if they to basically prevent miseducation and educate people of the LGBT society and what they are going through. That she gives an example. For example, if the media such as BBC provide with half an hour programs giving the information about how LGBTs are living and who they are and what they do. That would also help and contribute to communities and obviously societies such as Iran. And she also Alder also mentioned that her partner's father, well, let's not call it father-in-law, her partner's father, he used to sit down and watch BBC for 24 hours, but obviously there was no any information or giving information about or focusing on concentrating on specifically on LGBT's issues, and it wasn't really educational for him, a part of political or any other issues which always we see it in variety in media and discussion. So obviously what Alder is saying also for the UN also to if they are saying that they are protecting the LGBTs and the LGBTs must be protected by international law, how can they allow such a country to dismiss such a law and international, of course, enforcement to basically obey it or go through the obligations. So obviously, what she's suggesting is to UN take a part and, of course, force such a country to go through the obligations and, of course, respect and accept the LGBT's society as and issues and rights not to be violated. Okay, let's see what exactly happened to these individuals that they have actually left Iran now. Well, we know if they are asylum seekers or if they are going through asylum seekers process, according to the 1951 Convention on Human Rights and the Refugees, they has to somehow be in basically in a kind of argument, or they have actually had failed to leave the country because of the current government. Let's see what they have to say about it. Yeah. Okay. Masud John, شما میدونی که قوانین پناهندگی، آره جان هم اینجا داره گوش میکنه، قوانین پناهندگی حالا اینجور که ماها میدونیم، ما افراد حقوقی میدونیم، بستگی داره به اینکه فرد چجوری داره تقاضای پناهندگی میکنه و طبق قوانین 1951 افرادی میتونن تقاضای پناهندگی کنن که طبیعتاً کشور مبدأ پذیرای اونها نیست، حالا چه از دولتش چه از جامعهش. شما مشکلتون چی بود که اونجا رها کردید؟ من اول یک
برگردم به اون سوال قبلیتون یه نکته رو من اضافه کنم، ببخشید. اون راجبی که مقصر اصلی کیه، مقصر اصلی به نظر من اون خرافاتی که مردم دچارشن، اون مذهبی که مردم دچارشن، یعنی بر اساس همون خرافات مذهب قاطی سیاست ما شد و مردم از همون سیاست، از همون مذهب قانونشون بر پایه جمهوری اسلامی بر پایه همون مذهب اسلامه. مذهب اسلام اولین کاری که میکنه هیچ ما رو نقض میکنه و اون قانون ما رو نقض میکنه و واسه ما حکم اعدام یا حکم ارتداد واسه ما میذاره. این از این و این ریشه در مردم داره. مردم بین همون مردم با همون گرایشات فکری حتی تو همین کشور ترکیه که هستیم همون مردم ایران درصد زیادیشون هنوز که با این که میان اینجا میخوام وارد یک کشور سوم یا کشور اروپایی یا یک کشور یا وارد آمریکا یا کانادا باشن، باز هم هنوز همون حالت خوبیه خودشون رو دارن، یعنی با همون همجنسگرا ستیزیشون رو دارن. مقصر اصلی اول خود خرافات مذهب مردمه. یعنی تا زمانی که مردم دچار این مذهب خرافه خودشون باشن ماها رو له میکنن. این واقعیته. تا زمانی که اون قانون جمهوری اسلامی بر اساس اسلام باشه همینه. شما یک زمانی که انتخابات میشه توی ایران یک کاندیدا نمیاد مثلا برای ما بگه مثلا یا دفاع کنه بگه حقوق همجنسگرا، شعارش هیچ موقع نمیاد تو شعارش این باشه حقوق همجنسگرا باید به رسمیت شنیده بشه. یا یک نماینده مجلس زمانی که میخواد کاندیدا بشه هیچ موقع نمیاد بگه حقوق همجنسگرا باید مثلا به رسمیت شناخته بشه. هیچ موقع همچین کاری نمیکنن. توی رسانه‌های تصویری ماهواره‌ای گفتم باید چیز بشه. اکثر رسانه‌های تصویری ما در دچار خرافات هست. هنوز شبکه مثل PMC یا شبکه‌های مثل ایران، شبکه‌های اینا، اینجور شبکه‌ها زمانی که آشورا یا پاسخ یا چیز میشه قطع میکنن برنامه‌هاشون رو. خب این شبکه که میاد بر اساس مذهب خودش رو ترتیب میده، قطع میکنه اون برنامه‌شو، آهنگ نمیذاره، خب طبیعتا هیچ موقع نمیاد از من همجنسگرا دفاع کنه. اینا زیر نظر جمهوری اسلامی هست. شبکه‌های مثل BBC، اگه من با عقیده موافقم، اگه شبکه مثل BBC شبکه‌ای که مردم بیشتر اون رو نگاه میکنن و باز هم نگاه نمیکنن، تا زمانی که بحث همجنسگرا بودن یا بحث میشه نگاه نمیکنن. یه چیز نگاه نمیکنن میگن این همجنس تازه مورد نفرت مردم قرار میگیره، این فلانه. بعد اونا دولت هم از این جمهوری اسلامی از این موضوع سوء استفاده میکنه، میگه این شبکه مخصوص همجنس بازاست، سریع اینو میندازه توی برنامه‌های مثل 23 خودش و برنامه‌های شبکه ایران خودش تبلیغ میکنه، میگه مثلا شبکه مثل BBC، شبکه مثل VOA، شبکه‌هایی که دارن اطلاع رسانی میکنن مال اینجور افراده و اون شبکه‌ها رو مورد تنفر قرار یه تبلیغات متضاد بر علیه این شبکه‌ها ایجاد میکنن. این حرف مال قبل بود. من سوال جدیدتون اگه یه اشاره کنید من اونو یاد ندارم، ببخشید مالی جان. طبیعتا جواب دادی. طبیعتا سوال منم همون بود که وضعیت همجنسگراها چی میتونه باشه. خب شما میگید خرافات هستش و من جمله قوانین شرعی جمهوری اسلامی هستش که مثلا این وضعیت رو به وجود آورده و شما ترک شده، شما رو مجبور کرده که ترک کنین، ایران رو ترک کنین. Hey Manny. Hello, Manny. Yeah. Quick question. You might just want to sometimes check down at the chat box to see if people are posing questions that are good ones to ask Adler and Masood in the text chat afterwards, okay? Yeah, no problem. Okay. خب اوکی. بچه‌ها میگن که مثل اینکه با چیزا اینا که بینندگان سوالاتی رو از شما دوتا دارن که دارن چیز میکنن. من نمیدونم شما سوالات رو میبینین یا نه، که اینها رو میگه نگاه بکنیم و در موردش از شما سوال میکنن، در موردش جواب بدین. اوکی.
Okay. Well, okay, everyone. We're ready to answer any questions from the viewers. If you have any sort of questions, I've just informed Masood and also Aldra to basically to obviously to respond to you. Okay. Well, the first question we have here, Masood, Alder. اولین سوالی که اینجا هست، اوکی، از شما سوال میشه، میگه که what can folks do in USA to help and support you. اوکی. خب سوالش این هستش که الدر صدای منو داری؟ بله میشنوم. اوکی. سوال این هستش که تود سوال میکنه، فرنان سوال میکنه که ببینید شما چی فکر میکنید که ما که توی یو اس هستیم میتونیم شما رو ساپورت بکنیم. خب شما طبیعتا شما صحبتاتون بکنید، چون منم خودم طبیعتا باید بگم که این ساپورت ها رو ما میخوام دیگه. خب جوابتون نسبت به این سوال چی میتونه باشه؟ الدر صحبت کن، چون مسئول صحبت کرد. من متوجه سوالتون نشدم. سوال این هستش که سوال کرده که دوستان ماها که در یو اس ای هستیم چجوری میتونیم شما رو هلپ و ساپورت بکنیم، چجوری میتونیم کمکتون بکنیم؟ از نظر من هر تعداد آدمی که بخوان، نمیدونم واقعا، من خودم نمیدونم که چجوری میتونم خودم به خودم کمک کنم، ولی من سعی میکنم. نه از اینها شما چی میخواید که کمکتون کنن؟ اینها که توی یو اس هستن دارن شما رو میبینن. با تالا راجبش فکر نکردم. اوکی. پس دربارش فکر کن، بذار ببینیم مسئول چی داره. اوکی. Todd, if you can hear me, I'll just ask Todd Tiff. I just asked Elder if she's got something to say about what your question about now. She's thinking to take her time a little bit. I'm going to ask the same question as you asked. What can folks do in the US to help and support you? I'm going to ask the same question from Masoud to see what Masoud got to say to you. Masoud جان، تو فکر میکنی که کسانی که توی آمریکا هستن چجوری میتونن تو رو یا منو کمک بکنن؟ ببینید، کمک لحاظ مردمی که توی کشور دیگه هم میخوام به یک کشور دیگه کمک کنن، مثلا به جامعه همجنسگرا، به نظر من 2-3 مدل میشه کمک کرد. اول از همه ساپورت فکریه، یعنی بچه‌هایی مثل زمانی که مثل سال 88 جنبش سبز بود، مردم دیگه اومدن به طرفداری از جنبش سبز ایران، اومدن توی کشور خودشون راهپیمایی‌های اجرا کردن یا میتینگ‌های اجرا کردن به طرفداری و به حمایت از مردم ایران. اوکی؟ مردم آمریکا یا بچه‌های LGBT آمریکا یا کلاً فرقی نمی‌کنه، همه مردم آمریکا یا هر نقطه از دنیا میتونن به حمایت از مردم ایران و به حمایت از جامعه LGBT در ایران اعتراضات و راهپیمایی‌های اجرا کنن که صدای مردم ایران باشه، چون مردم ایران خودشون یا جامعه LGBT توی ایران نمیتونه این راهپیمایی رو اجرا کنه به دلیل جو خفقان و بسیار بسیار خطرناک توی ایران و نمیتونه تا بیان با همدیگه چیزن مورد ضرب و شتم نکنه، حتی با گاز همه جوره تحت فشار نه و میتونن این صدا رو چیز کنن و یا حتی از جامعه مردم. ممنون میشم، خیلی کوتاه جواب بدید. ممنون میشم، بگو. و حتی میتونن جامعه آمریکا میتونه به فشار بیاره به دولت خودش که دولت حتی در نقض حقوق بشر ایران رو تحریم کنه، چون دقیقاً عین نقض حقوق بشره. وقتی یک مانع نقض میکنه عین نقض حقوق بشره. میتونه دولت خودش فشار بیاره که رابطه‌شو با ایران قطع کنه. هر کشوری هر کشوری میتونه مردمش اینجوری به ما کمک کنن، یا بچه‌های ما که میان اینجا، حالا اینم یه جنبه دیگه است، بچه‌های ما که میان اینجا اکثرا از خانواده میبرن، یعنی طرد میشن. مثل خود من زمانی که من اومدم اینجا، خب 2 ماه چند توی خیابونا توی پارک‌ها خوابیده شدم.
میتونه همچین کاری بکنن که جامعه یه چیزایی رو واسه بچه‌ها واسه مردم واسه جامعه LGBT پناهنده‌های جامعه LGBT توی ترکیه یک کمک‌های مالی یا کمک‌های فکری جمع کنن و برای بچه جامعه LGBT توی ترکیه ساپورت کنن، چون اینجا واقعا بچه‌ها تحت فشار از هر لحاظ، مخصوصا جامعه LGBT که چون توی ترکیه فوق‌العاده مردمش، اکثریت مردمش دقیقا مثل ایران همجنسگرا ستیزن و نه کار بهشون میدن، چون اگه بدونن همجنسگر هستی به شما کار نمیدن، اگر هم اجازه کار داشته باشه به شما کار نمیدن، با دید خیلی بد بهت نگاه میکنن و چون از ایران میان لحاظ مالی پولی ساپورت نمیشن، میتونن کمک‌های جمع کنن و برای بچه‌های LGBT ایران پناهنده توی ترکیه یه حالت یه کمکی باشه، یه همفکری همیاری باشه. حالا این نظر منه، این دو سه مورد من میتونستم اشاره کنم. خب بذار مثلا بهش بگم که I'll respond to third question about how they can actually help these guys as you are in US. So what Masood actually says was that you can actually help as he has given an example that when it was in 1388, the post-election in 1388, when people got into a street and of course raised their voice, they were all around the world. Also, they had support from all around the world, with people coming into the street and asking the Iranian government to listen to people on the street for the post-election, such as that. And there were many support financially or spiritually or emotionally for these people. This is exactly what we want to basically happen through this through the national community, to help and to raise awareness, to obviously back us up wherever they are, what language you speak, or what, regardless of what religion, what language you speak, what color you are, just to obviously help and support each other. Also, Masood says because of the financial situation, worst financial situation in Turkey, and also the majority of Turkish people are, well, what he's saying is they are quite anti-gay, and they not actually they don't like LGBT community. So if even they are able to go to work, even they are in Turkey, even if they are able to go to work, is basically if they found out they are LGBTs or they're gay or they're lesbian, they won't actually they won't be able to work there, or they're not going to be offered the positions for them to work there, and such as situation. What Masood is suggesting for you guys to basically get together, establish some sort of a bank account, and of course help them financially. For some of them are in Turkey needs financial support. So third, let me also tell you about myself. Obviously, I was a asylum seeker. I was a young when I came to UK, and of course I established the Persian LGBT advisory here in UK for people, for asylum seekers, for Afghans, Tajiks, Iranians. They are coming here. They're LGBTs and they claim asylums. We need your support from every angle, as Masood says. We need your campaign. We need your thoughts. We need you to share your thoughts. We need you to share your ideas with us. Sending it through our email. Sending it through our website. We do have people across the countries that they are actually representing the Persian LGBTs around the world, to basically help us raise awareness
around the world for LGBTs, asylum seekers. And now, I don't know if you have heard about it, we are going to walk for 10 miles campaigning on Christmas Day. Myself going to do it between the Birmingham to Dudley, which is 10 miles, 1,600 kilometers, to basically raise the money and, of course, raise the awareness of the LGBTs. By all means, you're welcome to contact us through our website, and we'll put you in touch with the chairperson, and you'll be able to contact us, join our meetings, our executive meetings through the website, through the Skype, and of course share your thoughts and ideas as to how we can actually provide a better service for the LGBTs, asylum seekers, such as Masood, such as the elder. Of course, these guys are in Turkey, but those ones are here in UK. Thanks very much for the questions. Let's go for the second one, Masood. Okay. Right, there was a second question. Just be with me. Okay. Masood toddler. Okay, it is Adler. سوال دوم ادوارد سوال میکنه. ادوارد راندلوف سوال میکنه که آیا شما با اینکه میاید توی این تلویزیون برنامه تلویزیونی قرار میگیرید، زندگی خودتون رو به خطر نمیندازید که میاید اینجا صحبت میکنید؟ اجازه بدید سوال اول از ادلر بپرسم، ممنون میشم. ادلر جان، یکی از بیننده ها سوال میکنه آیا شما زندگی خودتون رو به خطر نمیندازین با اینکه میاید توی این رسانه به این صورت صحبت میکنین؟ اسمتون، تصویرتون هست، صداتون هست؟ درسته. من میخوام به ایشون بگم که مگه زندگی ما تو ایران در خطر نبود که از اونجا مجبور شدیم خارج بشیم بیایم تو این کشور آواره و پناهنده بشیم؟ زندگی ما همینجوری نرمالش هم تو خطره. و اینکه از نظر من این حرکت باعث میشه که حداقل بتونم واسه خودم و امثال خودم کمک کنم. به نظر من با این حرکت هم نه تنها اینکه میتونم کمک کنم و صدای خودم رو برسونم به مردم، شاید تونستم یه زمانی یه روزنه امید پیدا کنم که بتونم پارتنرم رو نجات بدم، ولی زندگی ما در خطر افتاده و یه چیز تموم شده است که لابد به خاطر این بود که پناهنده شدیم. Okay, right. Okay, what was it? Edward Adler, and a lesbian, Iranian lesbian from Turkey. She responded to your question, which was about if they are actually going to put their life on danger by being here and participating in the programs. She actually says, don't you think we are not already in danger? We actually saved our life to basically seek asylum where we are, and we are actually happy here to raise our voice, participate and help others to basically receive the necessary help and support they need. We are happy to be here and raise our voice and participate in these sort of programs. And let me also, Edward, ask Masood the same questions as you have asked. Masood جان، چه فکر میکنی؟ آیا خودتو در خطر انداختی با بودن در اینجا؟ ببینید، توی ایران ما همیشه در خطر بودیم. از ایران بلند شدیم اومدیم بیرون با شرایطی که اصلا نمیدونستیم چیه. یعنی این جایی بود که برای ما ناشناخته است، نمیدونستیم چیه. واقعا خطرش خب طبیعتا همینجوره، چون تصویر ما، صدای ما، همه چی ما هست، ضبط میشه. یعنی من با این کارم شاید، یعنی به احتمال خیلی زیاد که هیچ موقع شاید نتونم برگردم ایران تا زمانی که جمهوری اسلامی هست و این قانون هم من هیچ موقع نمیتونم برگردم ایران. پس 100% خطر وجود داره، 100%. چون یه چیز آشکار علنا دارم اعلام به جنگ میکنم. پس 100% من این خطر واقعا زیاده. ولی به خاطر اول میگم نجات خودم
و سعی کنم یه صدایی باشم، صدای جامعه LGBT ایران باشم. این خطر رو پذیرفتم. Okay, merci, Masood. Edward, in response to your questions, Masood is basically saying that yes, I have actually accepted whatever is going to happen to me. I accepted upon all the consequences. I know I'm putting myself in danger with speaking out about the LGBTs, but there is nothing else we can do, and we have to actually fight and fight and fight. I am in a fight with those who actually made me to do it. Okay, let's go for the other question. If there is any other questions, let's see what the viewers got to say. Okay, the viewers are asking me if the Persian is in the UK. Sona, yes, I am in the UK, and my name is Mani, by the way. Let's see if there is okay. Yep, Sona, there's my website down there for you. Okay, a person who is hurt and can't walk needs to be able to get help. He's not lazy. Okay, he's not a slacker. Okay, he's hurt and can't walk. He deserves the right to get help. Okay, so thanks very much. Thanks very much for that, Sona. Let's see if there's anything else. Yeah. Well, Sona is asking if she or he can join the Persian LGBT advisory. Sona, yes, you can. By all means, you just need to send your request through our Facebook, through our Facebook or through our website. The executive management will get back to you, and you can, of course, participate in our executive meetings. Let's concentrate on Adler and Masood here. If you have any questions from Masood and Elder, yep. Okay. Edward is saying they don't speak a lot of English. No, I'm afraid we are Persian speakers. Okay, right. Okay, are you guys helping Musa to get asylum? Masood. You're welcome, Dan. Okay, Sona, can you please specify what do you mean if you are actually helping Masood to get asylum? Who are you actually asking? Oh, no. Masood is in Turkey. Masood شما در ترکیه هستید، درسته؟ سونا سوال میکنه که شما در ایران هستید یا ترکیه. Masood is in Turkey, and also his Facebook is on our Facebook as you are. Masood your Facebook چی هست؟ فیسبوکت مسعود عبیدی همون که هست اینجا؟ بله SOU Okay. بکنم فاصله داشته ماده. اوکی. خب بچه‌ها صحبتی چیزی من میکاپ نکردم مادر. Okay. Okay, we're waiting for the viewers. If anyone's got any questions, we are happy to answer the questions, to connect and share ideas, maybe the open minds. Yeah. Okay. Okay. ادلر الان نوشت داخل چیز داخل فیسبوک کمک میخواد. مسعود تو هم مثل که میتونی بنویسی، درسته؟ من چون
لپتاپ دوستمه. خب خودش توی مهمونی من هیچ کاری با این نمی‌کنم. اومد بنده خدا اومده روی چیزش گذاشته و رفته. من فقط بتونم چیز کنم. به من میگه که پارتنر میخوای. من چند تا دختر تو استانبول میشناسم. میگم آره به کمکت احتیاج دارم. Oh, right, okay. Right, okay. Alder is happy. Apparently, one of you has asked, has told her if she wants a partner, and she replied that yes, I would love to have one, and you're basically going to introduce her to someone. Yeah. Okay. Alder, سونا میگه که فیسبوک منو اد کنین. فیسبوک من هست، منو اد کن. اوکی چشم. اگه اشتباهی شد واسه تو پیدا شده بودی. از افسردگی درمون بیارم. مبارک مادر، اشکال نداره. حالا پایم پیش. پارتنرم بفهمه کلمو کنده. پس چیزا دیگه من یه شام میگیرم نمیگم بهش. Okay, guys. If there is no any other questions, anything to say, Masoud, Abid, بچه اگه چیزی برای گفتن نداریم دیگه خداحافظی کنیم و تمومش بکنیم ها. میخوایم یه صحبت آخری داشته باشیم. فقط یه چیزی، من چون بلاک هستم میخوایم بگیم ایشون منو اد کنم. Everyone, Adler is actually blocked, so she'll not be able to add you on Facebook. So could you please add her on your Facebook if you're interested to basically be in contact with her? Yeah, that's her Facebook down there. And also, I will give you my website for you to contact us, and we will help you to help you. اوکی. عجب سوالی دیگه چیزی داری دیگه تمومش کنیم؟ نه تشکر، مرسی از اینکه تونستیم حرفمون رو بزنیم. حداقل یه ذره آروم گرفتم و تشکر میکنم. محمود سوالی چیزی داری؟ منم 2 روز شیشام نزدم، خیلی خوشحالم. منم فقط اگه دوست داشت چون منم بلاکم نمیتونم. حالا ایشون دوست داره با منم دوست بشه یا نه اون حالا دیگه، ولی منم تشکر میکنم مانی جان. واقعا ممنونم که شما زحمت کشیدید به همراه مکس که این برنامه ترتیب دادید که بتونید صدای ما رو برسونید همه. Okay, everyone, we are about to wrap up the program now. Masoud has thanked everyone for listening to them, and also Adhel, of course. There he is. Max is coming now. Everyone's actually says about to say goodbye. Is there anything that you want to say? No, thank you so much for participating, guys, and I'm glad that you all connected and we were able to pull this off. Yeah, good. Thanks very much for everyone. Thanks, guys. Bye. Thanks, Max. Thanks, everyone. You got Bye. it, no problem. Take care.